قبل از خواندن کتاب از شما دوستان عزیزم درخواستی دارم. لطفاً برای ما کامنت انگلیسی بگذارید. به نام خالق هستی 48 قانون قدرت. قانون دوم: هرگز زیاد به دوستان اعتماد نکنید. یاد بگیرید چگونه از دشمنان استفاده کنید. داوری: مراقب دوستان باشید. آنها سریعتر به شما خیانت می کنند، زیرا به راحتی برانگیخته می شوند تا حسادت کنند. آنها نیز خراب و مستبد می شوند. اما اگر یک دشمن سابق را استخدام کنید، از یک دوست وفادارتر خواهد بود، زیرا چیزهای بیشتری برای اثبات دارد. در واقع شما باید بیشتر از دوستان بترسید تا دشمنان. اگر دشمنی ندارید، راهی برای ایجاد آنها بیابید. در اواسط قرن نهم پس از میلاد، مرد جوانی به نام میکائیل سوم تاج و تخت امپراتوری بیزانس را به دست گرفت. مادرش ملکه تئودورا به صومعه تبدیل شده و معشوقش به قتل رسیده بود. در رأس توطئه خلأ تئودورا و به تخت نشستن مایکل، عموی مایکل، بارداس مردی باهوش و جاه طلب بود. مایکل اکنون حاکمی جوان و بی تجربه بود که از سوی دسیسه‌گران، قاتل‌ها و ولخرج‌ها احاطه شده بود. در این زمان پرخطر او به کسی نیاز داشت که بتواند به عنوان مشاور خود به او اعتماد کند و افکارش به باسیلوس، بهترین دوستش، معطوف شد. باسیلوس هیچ تجربه‌ای در حکومت و سیاست نداشت. در واقع او رئیس استبل سلطنتی بود، اما بارها و بارها عشق و قدردانی خود را ثابت کرده بود. آنها چند سال قبل با هم آشنا شده بودند. زمانی که مایکل از استبل بازدید می کرد، درست زمانی بود که یک اسب وحشی رها شد. باسیلوس جان مایکل را، داماد جوانی از دهقان مقدونی، نجات داده بود. قدرت و شجاعت باسیلوس مایکل را تحت تاثیر قرار داده بود. او بلافاصله باسیلوس را از گمنامی مربی اسب بودن به سمت ریاست استبل ارتقا داد. هدایا و محبت‌های دوستش را بار کرد و از هم جدا نشدند. باسیلوس به بهترین مدرسه بیزانس فرستاده و دهقان خام تبدیل به یک درباری فرهیخته و پیچیده شد. اکنون مایکل امپراتور بود و به فردی وفادار نیاز داشت. او بهتر از جوانی که همه چیز را به او مدیون بود، باید به چه کسی در پشت ریاست مجلس و شورای عالی اعتماد می کرد. باسیلوس می توانست برای این کار آموزش ببیند و مایکل او را مانند یک برادر دوست داشت. مایکل با نادیده گرفتن توصیه های کسانی که بارداس بسیار واجد شرایط را توصیه می کردند، دوست خود را انتخاب کرد. باسیلوس به خوبی یاد گرفت و به زودی امپراتور را درباره تمام کارهای دولتی نصیحت کرد. به نظر می رسید تنها مشکل پول بود. باسیلوس هرگز به اندازه کافی نبود. قرار گرفتن در معرض شکوه و جلال، زندگی درباری بیزانسی او را از امتیازات قدرت بی‌نیاز می کرد. مایکل حقوقش را 2 برابر و سپس 3 برابر کرد. بعد او را به عقد معشوقش یودوکسیا درآورد. راضی نگه داشتن چنین دوست و مشاور قابل اعتمادی به هر قیمتی ارزش داشت، اما دردسرهای بیشتری در راه بود. اکنون بارداس رئیس ارتش بود و باسیلوس مایکل را متقاعد کرد که آن مرد به طرز ناامید کننده‌ای جاه طلب است. بارداس با این توهم که میتواند برادرزاده اش را کنترل کند، توطئه کرده بود
تا او را بر تخت سلطنت بنشاند و او می توانست دوباره توطئه کند، این بار برای خلاص شدن از شر میکائیل و خود تاجگذاری کند. باسیلوس سم در گوش میکائیل ریخت تا اینکه امپراتور با قتل عمویش موافقت کرد. طی یک مسابقه اسب دوانی بزرگ، باسیلوس میان جمعیت به بارداس نزدیک شد و او را با چاقو به قتل رسانید. بلافاصله پس از آن باسیلوس از او خواست که جایگزین بارداس به عنوان رئیس ارتش شود، جایی که بتواند کنترل قلمرو را حفظ و شورش را سرکوب کند. این اعطا شد. اکنون قدرت و ثروت باسیلوس افزایش یافت و چند سال بعد میکائیل که به دلیل ولخرجی‌های خود در تنگنای مالی قرار داشت، از او خواست تا مقداری از پولی را که در طول سالها قرض گرفته بود پس دهد. در شوک و شگفتی میکائیل، باسیلوس با ظاهری چنان گستاخانه نپذیرفت تا اینکه ناگهان امپراتور متوجه گرفتاری خود شد. پسر پایدار سابق پول و متحدان بیشتری در ارتش و مجلس سنا و در نهایت قدرت بیشتری نسبت به خود امپراتور داشت. چند هفته بعد پس از یک شب مشروب زیاد، مایکل از خواب بیدار و متوجه شد که در محاصره سربازان قرار گرفته است. باسیلوس تماشا کرد که امپراتور را با چاقو به قتل رساندند. او بعد از اینکه خود را امپراتور اعلام کرد، با اسب در خیابان‌های بیزانس رفت و سر نیکوکار سابق و بهترین دوست خود را در انتهای یک پیک بلند به اهتزاز درآورد. تفسیر: مایکل سوم آینده خود را بر حسب قدردانی که فکر می کرد باسیلوس باید نسبت به او احساس کند در خطر قرار داد. مطمئناً باسیلوس بهترین خدمت را به او خواهد داد. او ثروت، تحصیلات و موقعیت خود را مدیون امپراتور بود. سپس هنگامی که باسیلوس به قدرت رسید، بهترین کار این بود که هر چیزی که نیاز داشت به او بدهد و پیوندهای بین دو مرد را تقویت کند. تنها در روز سرنوشت سازی که امپراتور آن لبخند گستاخانه را روی صورت باسیلوس دید، متوجه اشتباه مرگبار خود شد. او یک هیولا ساخته و به مردی اجازه داده بود که قدرت را از نزدیک ببیند. مردی که پس از آن چیزهای بیشتری می‌خواست و همه را از خیریه‌ای دریافت کرده بود، احساس فشار و به سادگی همان کاری را می‌کرد که بسیاری از مردم در چنین موقعیتی انجام می‌دهند. آنها لطف‌هایی را که دریافت کرده اند فراموش و تصور می کنند که موفقیت خود را با شایستگی‌های خود به دست آورده اند. در لحظه درک مایکل، او هنوز هم می توانست زندگی خود را نجات دهد، اما دوستی و عشق هر مردی را نسبت به علایق آنها کور می کند. هیچ کس باور نمی کرد که یک دوست بتواند خیانت کند و مایکل تا روزی که سرش به یک پیک ختم شد به ناباوری ادامه داد. پروردگارا، مرا از شر دوستانم حفظ کن، من می توانم از دشمنانم مراقبت کنم. رعایت قانون. برای چندین قرن پس از سقوط سلسله هان، تاریخ چین همان الگوی کودتای خشن و خونین را یکی پس از دیگری دنبال کرد. مردان ارتش برای کشتن یک امپراتور ضعیف نقشه کشیدند. سپس یک ژنرال قوی را جایگزین او در تخت اژدها کردند. ژنرال سلسله جدیدی را به وجود می آورد و خود را به عنوان امپراتور تاج می گذارد. او برای اطمینان از بقای خود ژنرال های همکار را می کشد. با این حال چند سال بعد
این الگو از سر گرفته شد. ژنرال های جدید به نوبه خود او یا پسرانش را ترور می کردند. در واقع امپراتور چین بودن، تنها بودن و محاصره شدن توسط گروهی از دشمنان بود. این کم قدرت ترین و کم امنیت ترین موقعیت در قلمرو بود. در سال 1509 پس از میلاد ژنرال چاو کوانگ امپراتور سونگ شد. او از احتمالات اینکه ظرف 1 یا 2 سال به قتل برسد خبر داشت. چگونه میتوانست الگو را بشکند؟ بلافاصله پس از امپراتور شدن، سونگ دستور ضیافتی برای جشن گرفتن سلسله جدید داد و قدرتمندترین فرماندهان ارتش را دعوت کرد. بعد از اینکه شراب زیاد نوشیدند، نگهبانان و بقیه را بجز ژنرال ها که حالا می ترسیدند یک دفعه آنها را به قتل برساند اخراج کرد. در عوض خطاب به آنها گفت تمام روز در ترس سپری میشه و من سر میز و در رخت خوابم ناراضی هستم. کدومتون آرزوی صعود به تاج و تخت ندارین؟ من در وفاداری شما تردیدی ندارم، اما اگه تصادفاً زیر دستان شما که به دنبال ثروت و موقعیت هستند به نوبه خود ردای زرد امپراتور را به شما تحمیل کنن، چطور میتونن اون رو رد کنین؟ ژنرال ها از ترس جان خود و بیگناهی و وفاداری آنها اعلام کردند، اما سونگ عقاید دیگری داشت. بهترین راه برای گذراندن روزها لذت بردن آرام از ثروت و شرافته. اگر مایل به سرپیچی کردن از دستورات خود هستین، من آماده‌ام تا املاک و خونه های زیبا رو در اختیار شما قرار بدم، جایی که میتونین از خوانندگان و دختران به عنوان همراه خود لذت ببرین. ژنرال های حیرت زده متوجه شدند که سونگ به جای یک زندگی پر از اضطراب و مبارزه به آنها ثروت و امنیت می دهد. روز بعد همه ژنرال ها استعفای خود را ارائه کردند و به عنوان اشراف به املاکی که سونگ به آنها اعطا کرده بود بازنشسته شدند. سونگ در یک حرکت دسته ای از گرگ‌های دوست را که احتمالاً به او خیانت می‌کردند تبدیل به گروهی از بره‌های مطیع کرد که دور از هر قدرتی بودند. طی چند سال بعد سونگ به مبارزات خود برای تضمین حکومت خود ادامه داد. در سال 1971 پس از میلاد، لیو پادشاه هان جنوبی پس از سالها شورش تسلیم او شد. در کمال تعجب لیو سونگ به او درجه‌ای در دربار امپراتوری داد و او را به کاخ دعوت کرد تا دوستی تازه یافته خود را با شراب مهر و موم کند. وقتی پادشاه لیو لیوانی را که سونگ به او پیشنهاد کرد گرفت، از ترس اینکه حاوی سم باشد تردید کرد. او فریاد زد جنایات رعیت شما قطعاً مستحق مرگه. امپراتور سونگ خندید، لیوان را از لیو گرفت و خودش آن را قورت داد. هیچ سمی وجود نداشت. از آن به بعد لیو مورد اعتماد ترین و وفادارترین دوست او شد. در آن زمان چین به بسیاری از پادشاه‌های کوچکتر تقسیم شده بودند. هنگامی که چیان پادشاه یکی از اینها شکست خورد، وزرای سونگ به امپراتور توصیه کردند که این شورشی را دستگیر کند. آنها اسنادی را که ارائه کردند که ثابت می کرد او هنوز برای کشتن سونگ توطئه می کرد، هنگامی که چیانشو به دیدار امپراتور آمد، سونگ به جای حبس کردن او را مورد احترام قرار داد. همچنین بسته‌ای به او داد که به پادشاه سابق گفت که آن را در نیمه راه خانه باز کند.
چیانشو در سفر بازگشت خود بسته را باز کرد و دید که شامل تمام اسناد توطئه اوست. او متوجه شد که سانگ از نقشه‌های قتل‌آمیز او باخبر است، اما با وجود این از او در امان بوده است. این سخاوت او را جلب کرد و او نیز تبدیل به یکی از وفادارترین افراد سونگ شد. تفسیر: یک ضرب‌المثل چینی دوستان را با آرواره‌ها و دندان‌های یک حیوان خطرناک مقایسه می‌کند. اگر مراقب نباشید متوجه خواهید شد که شما را می‌جوند. امپراتور سونگ از آرواره‌هایی که هنگام به دست گرفتن تاج و تخت به کار می‌آیند می‌دانست. دوستان او را در ارتش مانند گوشت می‌جوند و اگر به نحوی زنده می‌ماند دوستانش او را در دولت برای شام می‌خوردند. امپراتور سونگ هیچ سر و کاری با دوستان نداشت. او به ژنرال‌های همکار خود با املاک عالی رشوه داد و آنها را دور نگه داشت. این راه بسیار بهتری برای تضعیف آنها نسبت به کشتنشان بود که فقط باعث می‌شد ژنرال‌های دیگر به دنبال انتقام باشند و سونگ با وزرای دوست کاری نداشت. اغلب آنها به نوشیدن فنجان معروف شراب مسموم او ختم می شدند. سونگ به جای تکیه بر دوستان از دشمنان خود یکی پس از دیگری استفاده کرد و آنها را تبدیل به موضوعات بسیار قابل اعتماد تری کرد، در حالی که یک دوست بیشتر و بیشتر انتظار لطف دارد و از حسادت می جوشد. این دشمنان سابق هیچ انتظاری نداشتند و همه چیز را به دست آوردند. مردی که ناگهان از گیوتین در امان بماند واقعاً سپاسگزار و برای مردی که او را بخشیده است تا دورترین نقاط جهان خواهد رفت. با گذشت زمان این دشمنان سابق تبدیل به قابل اعتماد ترین دشمنان سونگ شدند. سرانجام سونگ توانست الگوی کودتا، خشونت و جنگ داخلی را بشکند. سلسله سونگ برای بیش از 300 سال بر چین حکومت کرد. آبراهام لینکن در سخنرانی که در اوج جنگ داخلی ایراد کرد از جنوبی ها به عنوان هم نوعانی یاد کرد که در اشتباه بودند. یک خانم مسن او را به خاطر اینکه آنها را دشمنان آشتی ناپذیری که باید نابود شوند نخواند تنبیه کرد. لینکن پاسخ داد: چرا وقتی دشمنانم رو دوست می کنم اونها رو نابود کنم؟ نکات کلیدی در قدرت: طبیعی است که بخواهید در مواقع ضروری دوستان خود را استخدام کنید. دنیا جای خشنی است و دوستانتان سختی را نرم می کند. علاوه بر این شما آنها را می شناسید، چرا وقتی یک دوست دارید به یک غریبه وابسته باشید. مشکل این است که شما اغلب دوستان خود را آنطور که تصور می کنید نمی شناسید. دوستان اغلب درباره چیزهایی به توافق می رسند تا از مشاجره جلوگیری کنند. آنها ویژگی های ناخوشایند خود را می پوشانند تا یکدیگر را آزار ندهند. آنها به شوخی های یکدیگر به شدت می خندند. از آنجایی که صداقت به ندرت باعث تقویت دوستی می شود. ممکن است هرگز احساس واقعی یک دوست را درک نکنید. دوستان می گویند که عاشق شعر شما هستند، موسیقی شما را می ستایند و به سلیقه شما در لباس حسادت می کنند. شاید منظورشان این باشد که اغلب اینطور نیست.
وقتی تصمیم میگیرند دوستی را استخدام کنند، به تدریج ویژگی‌هایی را که او پنهان کرده است کشف می‌کنید. به اندازه کافی عجیب این رفتار مهربانانه شماست که همه چیز را متعادل می کند. مردم می خواهند احساس کنند که سزاوار خوشبختی خود هستند. دریافت لطف می تواند ظالمانه شود، به این معنی که شما به این دلیل انتخاب شده اید که دوست هستید، نه لزوماً به این دلیل که لیاقت دارید. تقریباً نوعی اغماض در عمل استخدام دوستان وجود دارد که مخفیانه آنها را آزار می دهد. آسیب به آرامی ظاهر می شود، کمی صداقت بیشتر، جرقه های کینه و حسادت اینجا و آنجا و قبل از اینکه متوجه شوید دوستی شما را محو می کند. هرچه لطف و هدایای بیشتری برای احیای دوستی ارائه دهید، قدردانی کمتری دریافت می کنید. ناسپاسی سابقه طولانی و عمیقی دارد. آن قدرت‌های خود را برای قرنها نشان داده و واقعاً شگفت انگیز است که مردم همچنان آنها را دست کم می‌گیرند. بهتر است محتاط باشیم. اگر هرگز از یک دوست انتظار قدردانی نداشته باشید، وقتی او ثابت کرد که سپاسگزار است، شگفت زده خواهید شد. مشکل استفاده یا استخدام دوستان این است که به ناچار قدرت شما را محدود می کند. دوست به ندرت کسی است که بتواند به شما کمک کند و در نهایت مهارت و شایستگی بسیار مهمتر از احساسات دوستانه هستند. مایکل سوم مردی را درست زیر دست خود داشت که او را به سمت راست هدایت می کرد و زنده نگه می داشت. آن مرد بارداس بود. همه موقعیت‌های کاری مستلزم نوعی فاصله بین افراد هستند. شما سعی می‌کنید کار کنید، نه دوست پیدا کنید. دوستی فقط این واقعیت را پنهان می‌کند. بنابراین کلید قدرت توانایی قضاوت درباره این است که چه کسی در همه شرایط به بهترین وجه می‌تواند به منافع شما کمک کند. دوستان را برای دوستی نگه دارید، اما با افراد ماهر و شایسته کار کنید. از طرف دیگر دشمنان شما یک معدن طلای دست نخورده هستند که باید بهره برداری از آن را یاد بگیرید. تالیران وزیر امور خارجه ناپلئون در سال 1807 تصمیم گرفت که رئیسش فرانسه را به سمت ویرانی سوق دهد و هنگامی که زمان مقابله با او فرا رسید خطرات توطئه علیه امپراتور را درک کرد. او به یک شریک و در واقع همپیمان نیاز داشت. چه دوستی میتواند در چنین پروژه‌ای اعتماد کند؟ او جوزف فوشه رئیس پلیس مخفی منفورترین دشمن خود را انتخاب کرد. مردی که حتی سعی کرده بود او را ترور کند. او می‌دانست که نفرت سابقه آنها فرصتی برای آشتی عاطفی ایجاد می‌کند و فوشه هیچ انتظاری از او نخواهد داشت. در واقع تلاش خواهد کرد تا ثابت کند که شایسته انتخاب تالیران است، کسی که چیزی برای اثبات دارد. کوه‌ها را برای شما جابجا می کند و سرانجام او می دانست که رابطه‌اش با فوشه بر اساس منافع شخصی متقابل خواهد بود و به احساسات شخصی آلوده نخواهد شد. انتخاب عالی بود. اگرچه توطئه‌گران در سرنگونی ناپلئون موفق نشدند، اتحاد چنین شرکای قدرتمند و در عین حال بعید علاقه زیادی به این امر ایجاد کرد. مخالف با امپراتور کم کم شروع شد به گسترش کردن و از آن پس تالیران و فوشه رابطه کاری پرباری داشتند.
در سال 1971 در طول جنگ ویتنام هنری هدف یک تلاش ناموفق برای آدمربایی قرار گرفت. توطئه‌ای که شامل کشیش‌های فعال ضد جنگ معروف برادران به ریگان، 4 کشیش کاتولیک دیگر و 4 راهبه بود. هنری در خلوت بدون اطلاع سرویس مخفی یا وزارت دادگستری جلسه‌ای با 3 نفر آدمربایان ادعایی ترتیب داد. او به مهمانانش توضیح داد که تا اواسط سال 1972 بیشتر سربازان آمریکایی را از ویتنام خارج خواهد کرد و به این ترتیب آنها را کاملا مجذوب خود نمود. آنها چند نوکر را به او دادند و یکی از آنها سالها دوست او مانند و چندین بار با او ملاقات کرد. این فقط ترفندی یک باره نبود. هنری سیاست همکاری با کسانی را که با او مخالف بودند در پیش گرفت. همکاران اظهار داشتند که به نظر می رسد او با دشمنانش بهتر کنار می آید تا دوستانش. بدون دشمنان ما تنبل می شویم. دشمنی که در پاشنه ماست عقل ما را تیز می کند و ما را متمرکز و هوشیار نگه می دارد. بنابراین گاهی اوقات بهتر است از دشمنان به عنوان دشمن استفاده کنیم تا اینکه آنها را تبدیل به دوستان یا متحدان کنیم. مائوتسه تضاد را کلیدی در رویکرد خود به قدرت می‌دانست. در سال 1937 ژاپنی‌ها به چین حمله کردند و جنگ داخلی بین کمونیست‌های مائو و دشمن آنها ناسیونالیست‌ها را قطع کردند. برخی از رهبران کمونیست از ترس اینکه ژاپنی‌ها آنها را از بین ببرند از ترک ناسیونالیست ها برای مبارزه با ژاپنی ها و استفاده از زمان برای بهبودی حمایت کردند. مائو مخالفت کرد. احتمالاً ژاپنی ها نمی توانند کشور وسیعی مانند چین را برای مدت طولانی شکست دهند و آن را اشغال کنند. وقتی کمونیست ها را ترک می کردند، اگر چندین سال از جنگ خارج می شدند، زنگ زده می گردیدند و آمادگی خوبی برای بازگشایی مبارزه با ناسیونالیست ها نداشتند. در واقع مبارزه با دشمن مهیبی مانند ژاپنی ها آموزش عالی برای ارتش بی‌نظیر کمونیست ها خواهد بود. طرح مائو پذیرفته و عملی شد. زمانی که بالاخره ژاپنی ها عقب نشینی کردند، کمونیست ها تجربه جنگی را به دست آورده بودند که به آنها کمک کرد ناسیونالیست ها را شکست دهند. سالها بعد یک بازدید کننده ژاپنی سعی کرد از مائو به خاطر تهاجم کشورش به چین عذرخواهی کند. مائو حرفش را قطع کرد. آیا در عوض نباید از شما تشکر کنم؟ او توضیح داد که بدون حرفی شایسته یک مرد یا گروه نمیتواند قوی تر شود. استراتژی تضاد دائمی مائو چندین مؤلفه کلیدی دارد. ابتدا مطمئن باشید که در دراز مدت پیروز خواهید شد. هرگز با کسی که مطمئن نیستید می توانید شکست دهید. دعوا نکنید، زیرا مائو می دانست که ژاپنی ها به موقع شکست خواهند خورد. دوم، اگر هیچ دشمنی ظاهری ندارید، گاهی اوقات باید هدفی مناسب ایجاد کنید، حتی یک دوست را تبدیل به یک دشمن کنید. مائو بارها و بارها از این تاکتیک در سیاست استفاده کرد. سوم، از چنین دشمنانی استفاده کنید تا هدف خود را با وضوح بیشتری برای عموم تعریف کنید. حتی آن را به عنوان مبارزه خیر علیه شر
در نظر بگیرید. در واقع مائو مشوق اختلافات چین با اتحاد جماهیر شورشی و ایالات متحده بود. او معتقد بود که بدون دشمنان مشخص مردمش احساس خود را نسبت به معنای کمونیسم چینی از دست خواهند داد. یک دشمن کاملا مشخص استدلال بسیار قوی‌تری برای طرف شماست. از تمام کلماتی که احتمالاً می توانید کنار هم بگذارید، هرگز اجازه ندهید حضور دشمنان شما را ناراحت کند. با یک یا دو نفر از حریفان بسیار بهتر از این است که ندانید دشمنان واقعی شما کجا هستند. مرد قدرت از درگیری استقبال می کند و از دشمنان برای افزایش شهرت خود به عنوان یک جنگجوی مطمئن که می توان در مواقع نبود اطمینان به او اعتماد کرد استقبال می کند. تغییر روی کرد اگرچه عموماً بهتر است کار را با دوستی مخلوط نکنید، مواقعی وجود دارد که می توان از یک دوست برای اثرگذاری بیشتر بر دشمن استفاده کرد. برای مثال، یک مرد صاحب قدرت اغلب کارهای کثیفی دارد که باید انجام شوند، اما به خاطر ظاهر اغلب ترجیح داده می شود که دیگران آن کار را برای او انجام دهند. دوستان اغلب این کار را به بهترین وجه انجام می دهند، زیرا علاقه آنها به او باعث می شود که مایل به ریسک باشند. همچنین اگر برنامه‌های شما به دلایلی به هم می خورند، می توانید از یک دوست به عنوان یک قربانی راحت استفاده کنید. این سقوط محبوب ترفندی بود که بیشتر توسط پادشاهان و حاکمان استفاده می شد. آنها به نزدیکترین دوست خود در دربار اجازه می دادند که سقوط را به اشتباه بیندازد، زیرا مردم باور نمی کردند که آنها عمدن دوستی را برای چنین هدفی قربانی کنند. البته شما پس از بازی کردن با آن کارت دوست خود را برای همیشه از دست داده اید. پس بهتر است نقش قربانی را برای کسی که به شما نزدیک است و خیلی صمیمی نیست رزرو کنید. در نهایت مشکل کار با دوستان این است که مرزها و فواصل مورد نیاز کار را اشتباه می‌گیرند. اما اگر هر دو شریک خطرات موجود را درک کنند، اغلب میتوان از یک دوست برای اثرگذاری عالی استفاده کرد. همیشه مراقب هر گونه نشانه‌ای از اختلال عاطفی مانند حسادت و ناسپاسی باشید. هیچ چیز در قلمروی قدرت پایدار نیست و حتی نزدیکترین دوستان را میتوان تبدیل به بدترین دشمنان کرد. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.